شما هم جز اون دست مامانایی هستین که با غذا خوردن بچه‌هاتون همیشه مشکل دارین؟ بچه شما هم از اون بچه هاست که وقتی سر غذا میشینه پیاز غذاشو نمیخوره، گوشت و لوبیا و هویجش رو جدا میکنه؟ آیا شما هم همیشه مجبورین دنبالش بیافتین و به زور قاشق قاشق بهش غذا بدین؟ اگر اینطوره همه اینا نشون دهنده بد غذایی توی بچه شماست و اینجا قراره 5 تا تکنیک خیلی عالی بهتون یاد بدم که با کمک اونها میتونید تا 70% واقعا اگر اونها رو انجام بدین بد غذایی بچه‌هاتون رو برطرف کنید. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوانه. اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین ازتون دعوت میکنم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو در حالت آل قرار بدید و به جمع دوستان ما بپیوندید. بد غذایی توی بچه‌ها با مشکل کم اشتهایی و کم خوراکی فرق داره. در واقع کم اشتهایی و کم خوراکی یا منشأ ژنتیکی داره یا منشأ گوارشی داره. مثلا اگر بچه شما همیشه اعلام میکنه که گرسنه است اما زمانی که غذا رو میکشید و میاد سر سفره اون وقت تمایلی به غذا خوردن نشون نمیده یا میگه که من سیرم، این جریان نشون میده که بچه شما دچار کم اشتهایی یا کم خوراکی وقتی سر سفره غذا کم میخوره. برای همین تو این موارد باید برید و به متخصص تغذیه مراجعه کنید تا هم فاکتورهای خونیش رو چک کنن هم سیستم گوارشیش مورد بررسی قرار بگیره. اما بد غذایی یک منشأ روانشناختی داره که به تربیت مامانا بین 1 تا 3 سال توی بچه‌ها مربوط میشه و میشه با مدیریت صحیح کم کم اونو برطرف کرد. و اینجا من میخوام بهتون 5 تا تکنیک عالی رو یاد بدم تا بتونید تا 70% به مشکل بد غذایی بچه‌هاتون غلبه کنید. اولین تکنیک برمیگرده به مستقل کردن بچه‌ها تو غذا خوردن زیر سن 2-3 سالگی. یعنی شما باید زیر سن 2-3 سالگی بچه‌تون رو در غذا خوردن مستقل کنید. چجوری میتونید این کار رو بکنید؟ باید اجازه بدید موقع غذا خوردن هر کاری که دوست داره بکنه. کثیف کاری کنه، غذا رو به سر و صورتش بماله، ظرف غذا رو اصلا چپه کنه بالای سرش و تا میتونه با اون غذا ارتباط بگیره. و اگه واقعا حساس هستین که آیا به مقدار کافی غذا میخوره یا فقط داره با غذا بازی میکنه، هیچ اشکالی نداره که زمانی که فرزند شما یه بشقاب غذا جلوشه و داره اون کثیف کاریه رو میکنه، حالا مثلا 2 تا لوبیا میذاره دهنش، 4 تاشو به سر صورتش میماله، شما هم کنارش بشینید و همزمان که داره با غذا بازی میکنه و فکر میکنه داره غذا میخوره، شما هم حالا یه قاشقی بذارید دهنش تا همون از فرآیند غذا خوردن لذت ببره، هم بالاخره گرسنه نمونه و شما بتونید غذاشو بهش به صورت کامل بدین. اگر شما بتونید همچین کاری رو تا زیر 2-3 سال در مورد بچه‌هاتون به سرانجام برسونید، فرزند شما بچه‌ای میشه که بعد از 3 سالگی در غذا خوردن کاملا مستقله، قاشق چنگال دستش میگیره و حتی اجازه نمیده که شما بخواد به زور بهش غذا بدید یا با قاشق بیفتید دنبالش غذا بدید، خودش میشینه و غذای خودش رو میخوره. تکنیک دوم برمیگرده به نحوه غذا دادن به بچه‌ها. یعنی به هیچ عنوان نباید به زور و اجبار به بچه‌تون غذا بدید. هی بهش فشار عصبی وارد کنید که یه قاشق بیشتر بخور، حالا 2 قاشق هم از این غذا بخور، تو که هنوز گرسنه موندی. فشار و اجبار موقع غذا دادن به بچه‌ها باعث ایجاد اسپاسم عصبی در معده‌شون میشه. اگر مرتب و هر بار شما این کارو بکنید، این اسپاسم عصبی باعث میشه تا قبل از اینکه فرزند شما اصلا بشینه سر سفره یا سر میز بخواد غذاشو شروع کنه، دچار کم اشتهایی یا بی اشتهایی بشه. اون وقت میشینه سر سفره 2-3 تا لقمه غذا میخوره و بعد میگه من سیرم، چون کاملا اشتهای خودشو از دست داده. برای همین باید از فشار آوردن به بچه‌ها به خاطر غذا دادن به زور اجبار جلوگیری کنیم. حالا من اینو قبول ندارم که بگم که خب ما بیخیالش بشیم به خاطر که میخوایم به بچه‌مون فشار نیاریم خب بهش غذا ندیم. نه، من خودم یک مادر هستم. واقعا زمانی که بچه منم کوچیک بود هرگز طاقت نمی آوردم که بشینم و خیلی ریلکس و راحت نگاه کنم بگم خب حالا غذا نخورده دیگه، بهتر از اینی که من به زور اجبار بهش غذا بدم. اگر واقعا نگران هستین که بچه شما غذاشو کامل بخوره، به جای اینکه به زور و اجبار چند تا لقمه اضافه تر بدید، یه سری ترفندهای خلاقانه استفاده کنید. یه کارهای دیگه بکنید تا غذا خوردن برای بچه لذت بخش بشه، به جایی که به زور بهش بدید خودش مشتاق باشه. من یه خاطری از دوران کودکی بچه خودم تعریف کنم. دخترم واقعا 2-3 ساله که بودش، ما سر میوه دادن بهش خیلی مشکل داشتیم. یعنی علاقه به میوه خوردن نداشتش.
و منم هرگز نمیتونستم از خیر این قضیه بگذرم که بگم خب حالا میوه دوست نداره، خب نمیخوره دیگه. 1001 کار روی میوه ها انجام میدادم. یه روز شکل‌های مختلف درستشون میکردم، یه روز میومدم میکسشون میکردم، یه روز اسموتی درست میکردم. بعد مثلا دخترم 2 تا قاشق حتی از اون اسموتی رو میخورد و دیگه نمیخورد. چند بار اول منم خب تجربه نداشتم دیگه، میخواستم به زور به دخترم غذا بدم، فقط گریه زاری من نمیخوام و اینا. یه روز نشستم فکر کردم، گفتم واقعا چه روش خلاقانه میتونم استفاده کنم تا به بچه‌م خوش بگذره. خب بچه 2-3 ساله خیلی کوچولو بود دیگه. بعد رفتم براش یه سری مهرهای رنگی خریدم، یه سری چیزای رنگی رنگی از خرازی خریدم. دیگه دختر من میدونست اون مواقعی که قرار عصرونه بخوره میتونه با اون مهرهای رنگی بازی کنه. فقط هم میذاشتم برای زمان عصرونه، همون زمانی که با اون میوه خوردن مشکل داشت. دیگه دخترم که سرگرم بازی میشدش من بهش عصرونه‌شو بهش میدادم و دخترم میدونست تا زمانی که پایان میوه خوردن فرا برسه اجازه داره با اونا بازی کنه. بنابراین قشنگ تا ته میوه‌اشو میخورد تا بالاخره بتونه زمانی بیشتری با اونا بازی کنه. یا حتی یادمه کوچیک‌تر از اون که بودش، زمانی که من می‌خواستم بهش پوره بدم، میوه رو به صورت پوره بدم، ما اصلا یه تایمی می‌ذاشتیم، اون موقع آهنگ می‌ذاشتیم، من دخترمو بغل می‌کردم، باهاش می‌رقصیدم، شعر می‌خوندم و همینطور که باهاش می‌رقصیدم قاشق قاشق هم بهش غذاشو میدادم. یعنی کامل اون پوره میوه رو بهش میدادم، ولی دیگه زور اجباری هم در کار نبود. دخترم لذت می‌برد. ولی مثلا اگه می‌خواستم بشینم بذارمش جلوی خودم قاشق قاشق بهش بدم، خب مخالفت می‌کرد. پس من بهترین راهی که اون موقع کشف کرده بودم برای که بتونم بدون زور و اجبار اون کاسه پوره رو بهش بدم این بود که با دخترم برقصم. یه وقتایی واقعا سخت بود، طولانی بود، من مجبور بودم 1 ساعت با یه دستم بچه رو بغل کنم، با یه دست دیگه مثلا هی برم قاشق قاشق از روی اوپن یا از روی میز هی بردارم و قاشق بذارم دهن دخترم. ولی این باعث شد که واقعا هم میوهشو میخورد، همین که زور اجباری در کار نبود. پس شما هم باید قلق بچه خودتون رو به دست بیارید دیگه. وقتی قرار به بچه‌تون غذا بدید بدون زور و اجبار، معنیش این نیستش که یا غذا بدید بخوره یا اگه نخورد بلند شید و برید دیگه. چون نوع برخورد مامانا زیر 2-3 سال با غذا نخوردن یا مثلا اطاعت نکردن فرزند تو غذا خوردن خیلی مهمه دیگه. یه روش خلاقانه قلق بچه رو باید دستتون بیارید که چه جوری هست بچه شما به چه چیزی علاقه داره، تو غذا رو بخوره، زور اجباری هم در کار نباشه، اسپاس مذهبی هم واسه معده‌اش ایجاد نشه. تو تکنیک سوم اینه که شما باید بچه‌ها رو حداقل دیگه از بالای سن 3 سالگی با مواد تشکیل دهنده غذا آشنا کنید. یعنی مثلا بهشون نشون بدید که سبزیجات چجوری آماده میشن، چجوری کاشته میشن، برداشت میشن، چه فرآیندی رو طی میکنن، یا گوشتی که توی غذا قرار استفاده کنیم یا حبوباتی که قرار استفاده کنیم از کجا به دست میان. وقتی که شما فرزندتون رو با مواد غذایی آشنا کنید و اونا با خام یه سری مواد غذایی آشنا باشن، این علاقه بهتری برای غذا خوردن براشون ایجاد میکنه، میتونن ارتباط بهتری با مواد غذایی ایجاد کنن. تکنیک 4 هم یه جورایی همین تکمیل کننده تکنیک 3 هستش. یعنی تو گام 4 شما باید بیاید فرزندتون رو در انجام و آماده سازی غذا شریک کنید. یعنی یه سری مسئولیت‌هایی رو به اون محول کنید. مثلا اگه می‌خواید کیک درست کنید، وظیفه شکستن تخم مرغ با تو. یا اگه قراره اولویه درست کنید، وظیفه مثلا پوست کندن سیب زمینی‌ها با تو. یا می‌خواید سالاد درست کنید، مثلا خیاراشو مامان تو خورد کن یا گوجهشو تو خورد کن. وقتی که فرزندتون رو در مورد آماده سازی غذا ازش کمک بگیرید و اون رو همراه خودتون بکنید، این آماده کردن غذا برای اون خیلی لذت بخشه. خودش رو یک عنصر اصلی میدونه که در آماده سازی این غذای نقش مهمی رو به عهده داشته. بعدم حسابی از دستپختش تعریف کنید، حسابی تشویقش کنید. پدر خانواده، خودتون، چقدر غذای امروز خوشمزه شده چون تو درستش کردی. اینجوری بچه‌ها حتی اگر به اون غذایی که در نهایت آماده شده مثلا میل خیلی خاصی هم نداشته باشن، اما چون خودشون تو فرآیند ساختش مشارکت داشتن، دیدن که چه جوری درست شده، بالاخره علاقمندی بیشتری برای خوردنش نشون میدن. و در نهایت تکنیک 5 که یک تکنیک روانشناختیه. همون چیزی که یه کمی جلوتر توی تکنیک دومم راجع به تجربه خودم براتون گفتم. زمان غذا خوردن باید برای بچه یک زمان شادی باشه، یک زمان تفریح باشه، نه فقط یک زمان برای اجبار به سیر شدن، برای فرو دادن غذا به سمت پایین. اگر شما بتونید زمان غذا خوردن رو برای بچه‌تون مفرح کنید، دلانگیز کنید، بچه‌ها با اشتیاق بیشتری میشن سر غذا.
حتی اگر بچه شما خیلی کوچیکه، حداقل یک وعده رو در شبانه روز بذارید که بچه رو بنشونید سر میز و با سایر اعضای خانواده غذا بخوره. زمانی که داری بهش غذا میدید، یه خورده چاشنی طنز به غذا دادن اضافه کنید. یه ذره حرفای خنده‌دار بزنید، شادی بکنید، خوشحالی بکنید، شوخی بکنید. همه با هم همکاری بکنید تا اون زمان غذا خوردن نه تنها برای بچه‌تون بلکه برای همه اعضای خانواده یک زمان مفرح باشه. نه اینکه از اول بشین و با استرس به بچه نگاه کنید که غذاشو خورد، غذاشو نخورد، بعد یه لقمه میخوره، یکی نمیخوره، باز رو به پدرش بگید دیدی بهت گفتم نمیخوره. امروز هم که این کارا رو در مورد غذا کردم بازم جواب نداد. دوباره لقمه بعدی دیدی گفتم نمیخوره. سعی کنید زمان غذا خوردن رو برای همه اعضای خانواده و به خصوص برای بچه کوچیکتون مفرح و دلپذیر کنید. یک موسیقی شاد بذارید، با همدیگه حرفای بامزه بزنید، خوشحال باشید، سر میز یک شمع روشن کنید. یک کاری بکنید که واقعا باعث شادی و نشاط نه تنها در بزرگسالا بلکه توی بچه کوچیکتون هم بشه. من بهتون قول میدم اگر شما این 5 تا گام رو در زندگیتون اجرا کنید تا 70% همونجور که اول ویدیو گفتم واقعا میتونید مشکل بدغذایی رو در مورد بچهای کوچیکتون حل کنید.